یکی از کتابی که صاحب کتاب اسرار الشهادت با واسطه یکی معتبرترین یک شاگردای یعنی کوچم عالم بوده شاگردای بحر العلوم خودشی از افرادهایی بود از عالمایی بود که که امام زمان علیه السلام ملاقات کرد چندین بار این خود از یک شاگرد داشته شاگرد چیه بسیار معتبر بسیار آدمی پاک نام شاگرد چی بوده شیخ حسین معروف به ابن نجف یعنی فرزند نجف ابن نجف نامش بوده معروف بوده بگو کسی نامش بگو نام معروف است شیخ حسین معروف به ابن نجف تبریزی نجف زندگی میکرد مگه خود قصه کنم ببینیم شیخ ابن نجف یک روز در وادی السلام بودیم رفتیم من کربلا رفتم وادی السلام سر قرآن قبرستان رفتم رایی بودم که بور نجف اشرف میں زیارت مولا علی علیه السلام دیدم یک نفر سوار ری گوڑا کسی یا اسب بس پشت بسیار افرادها در مایا نیچی منی وادی السلام گفتمان کدشی نزدیک ذکری چی خبره دیدم دو نفر از اینا شناخته از اینا پرسان کردم چی خبره اونا گفت که دو نفر که ما شناخته هستم به نامی فلان او گفت او آدمانی هستید به شکل از آدم هستید به صورت ملائکه خب یه کتا تعجب آور کیا خدایی چیه اون نفر بس کیه اون نفر که نور از پیشانیش داره و پشت داره یه اونها گفت که او کس نفر یک انسان صالح یک انسان بسیار مؤمن فوت کرده روح از او مادر میخایی رو بود فوت کرده ولی السلام میخایی بود خب این معتبرترین بود این قصه ها آیت الله بحر العلوم که یکی از افرادهای ذکر امام زمان ملاقات داشت و شاگرد چی ابن نجف هم بسیار یکی از معتبرترین افرادها و مجتهد بودن عالم بودن او رو میخایی قصه کنه گمو فرشتان گمو مأمور هستیم که استقبال از این نفر باید بکنیم مزمر فرشتان تون بیانه مفتو بیابوری دیگه ما گما که رزی فرشتان که ملائکه چی بسره بعض اوقات باز میشه دعا کنه زانیمان که بعض اوقات خدا چیهای بصیرت از ما رو باز کنه چون ما اینقدر مادی گرایی دنیا گرایی اینقدر به چیهای ممتع که ما ماورای مادیت ماورای طبیعت و ازنار که ما دیگه نمیدونیم مسخره معلوم میشه بعض اوقات از این قصه ها و داستان ها چون ندیدیم دیگه این دیزو خب نمیز این کسی دیگه بود که همینطور یک مثال زدن گفت که شکم مادر دسته دو غلو بود یعنی دوگنی که مونده یک بود دوگنی بود مگه یک قصه مونده تو غلو رفتی دیدی این جنان تیار دیدی او خواهمون چیزی مادر خواهمون فرد دیگه این جنان تیار رو دقیقه چی قصه مونده یک بیا برو بریم او برو چیه این جنان زندگی از مویه او پورا زندگی خود اما آرده رو قصه مونده دوگنی یا دو بیرادو یا دو خواهده این شکمی مادر یا بوری برو نه نام تیار تمام چیز نه چی برو بس دیگه چی بونگل و دیگه چی بونگل من شایدش نباشته و دنیا دوال از دنیا رو میزنم این شکمی مادر این من نمیگردم دیگه این دنیا رو ندیدن مو هم میتونی نسبت به آخرت نسبت به عالم برزخ نسبت به قیامت نسبت به اون دنیا معنی شکمی مادر دنیا شکمی مادر است از من کسانی متوجه شه که رابطیت خداوند متعال بید کسانی که اگر قدر مادی گرایی و پیسه و دولت و آسایش و فکر حواشی فقط دنیا باشه او هم یکی میگه نه دنیا معلوم نیه از صبح تا شب بیچاره زحمت کشیده رهیه در بدر خاک بسر لیکن این گردی که از یک زمان میرسه قالوا انا لله و انا الیه راجعون نظام یہ گفت فرشتہ ها یہ گفت بیا کن یہ امات انتو حکمت خداوند متعال که آدم صالح چیکار میشه مگه ما رفت کرده زنا مگه قدرتی درو ممت که ما رفتی بعض اوقات علما و رفاق قصه داستان ها گفته یک دفعه که و از والد سلام گم میشن اینا
حواس انسان اما حواس خمسه دنیا از گیش میگیره خدا میگه یک جای دیگه کلام خوشنمای باغ تمام ششته کسته ایرا بریزی آدم همی آدم کی فوت کرده بریزی دریا وار مکی قالین های غذا ها میده بریش نام میده و آدم رو نام خوردو شروع این موقع کسته این نجف رو موقع شاگردی آیت الله بعد العلوم رو موقع بیا تو نام مخور موقع ما کسته موقع دو نام مخور خب چه قصه او فوت که آدم فوت شده ابن لیلا خبر چی میگه موقع بابیز ما از بابیز تو قصدار 1 کیلو گندم 2 کیلو گندم ما گرفتم یا از من حق خوبی کرد یا معاف یا آدم خبر چی میگه چیه من حق نمیده حق خلاصه این دو فرشته هم هایم که تو ابای مستزموت ابا مشتا ابای پاین ابای پانا میشه از گندم میندازه هم گندم که انداز از او بعد این توجه کنید این از گیش افراد ها بود این مایه خانم گندم رسمیش یار اس के साथ से आसिया अपना नाम تا इसर ने उसका गंदम खत्म है खत्म नहीं करता खत्म ना मुश्किल लिजा दही दौरानी ये कार बाद की वाक़या शुरू की दही दौरान از एक فرشته خان की साले आदम दही درجه چطور رسیده و چطور خداوند متعال ما بعد از ما کس از بچه‌شی حقی که در گردن زیر باشه در این طریقه ما دوات السلام باید بیگردمیره و او از ما حق بیخواهی طرف کنه معلوم حق بینی بس فرشته ها حتی حق شدیده بعد اوقات بعد از موت میگه اعمال بسته میشه لیکن برای بعض از افراد ها واز است افراد صالح خب مفتی چی کار کرده این چی کار کرده که در برای زی فرشته ها برای جنازه شمایی در استقبال چی سه چیز یک محبت شدید به اهل بیت محبت شدید به اهل بیت شدیداً اهل بیت دوست داشتن در زمان ما شما این که شنده خدا توفیق داده متوجه باشیم که ما از محبین صحیح باشیم معنی دیزو فرد جوانی که شنیده بود و روایتی یکوز علیمی که اول شب امام حسین ما اگر کسی ظاهرشی شونه وقتی که فوت کرد بعد از چند مدت میگو کسی دوست چی خواهی گفت امام وادی خود نباه کرد وادی خود پورا کرد اولین شب قبل کسی امام حسین ما کردن عیزی ما کی بودو مظاهر امام حسین بود امروز ما برای زیارت عبدالله علیه السلام برای 40 چقدر اعتراضات و چقدر اشکالات و چقدر شبهات از این طرف و طرف انداخته میشه بنده خدا خبر نیه که در تاریخی قبل هیچ کس فریاد نمیرسه فقط امی خاندان میرسه امی خاندان میرسه زن امی مجالس ها کس نمیرسه دو کاسب بوده این شخص دوی صفت چی که فرشته ها استقبال چی مایا کاسب بوده حلال از رزق حلال کس کمایی بود اولادهای خود رزق حرام ندادن و شما چقدر دروغ شاید کنی برای اولاد که رزق فراغ برای 1 روپیه 2 روپیه 100 روپیه چقدر ما دروغان کس نمودی اولاد کو مای نانم میدی لیکن این نفر هیچ وقت حرام نخورده سیمنشی حلال کمایی بکده بعد از این حلال کی پورا ساج کی خرج مشکرده اما اضافی مخارجی مومنده او را خرج میکنه برای ازاداری بامدار است 40 رفته این نفر امی شخص یک قهوه‌خانه یک موقع که سرجون کرده زائران میامده بازونا را میدادن که خدمت زائران این سه چیز سبب شد که مگه ایرا فرشته ها ایترامات شیر استقبال کرده